ولی ما به کدام مسیر روان هستیم؟ غیر مسلمانه که بگذار در حق برادر مسلمانمون چی ظلم و جفایی نیست که نمی کنیم، چی کوتاهی هایی نیست که نمی کنیم در حق برادر و خواهر مسلمانمون. گاه وقت آدم فکر میکنه در جامعه ما، مثلا در افغانستان، تو باور به خدا بکن فقط ما نام از اسلام با مسلمانی داریم، ولی در عمل در تطبیقش خیلی عقب مانده است. شما ببینید در یک جامعه اسلامی آنچه اعمال غیر اسلامی هست صورت میگیرد، یعنی آنچه که در دین نیست، مرتبط به دین نیست، در اون جامعه تطبیق میشه. اسلام میگه دروغ نگو، میبینی مسلمان دروغ میگوید. میگوید غل و غش نکن، اسلام میگه مسلمان میبینی خیانت و غل و غش و چل و فریب و نیرنگ میکند. اسلام میگوید ظلم نکن، مسلمان ظلمی که از دستش میاد در حق برادر مسلمانش میکنه. اسلام میگوید آبرو به عزت دیگران را باید حفظ بکنی، ما شب و روز کمر بستیم دنبال بی آبرو بی عزت کردن دیگران. اسلام میگوید مسلمان باید رحم داشته باشد، مسلمانی که درش رحم و شفقت و ترحم نیست در مسلمانیش باید تجدید نظر بکند. ولی ما چی ظلمی نیست که در حق دیگران انجام میدهیم. اسلام میگوید باید متحد و متفق باشیم، ما متفرق هستیم. اسلام میگوید بهترین شما نزد خدا پرهیزگارترین شماست، ما میگیم نه. پشتون میگه بهترین پشتون است، ازبک میگه بهترین ازبک است، تاجیک میگه بهترین تاجیک است، شیعه میگه بهترین شیعه است، عرب میگه بهترین عرب است. شما را به خدا همین گونه نیست؟ خودتان قضاوت بکنید. اسلام به ما میگوید دست افتادگان را بگیرید، دست بیچارگان را بگیرید. میلیون ها میلیون دلار پول در اختیارمان حیف و مل میکنیم به این طرف و آن طرف، مصارف بیجا، در حالی که در کنار ما همسایه ما، هموطن ما، عزیز ما از گرسنگی شب سر بر بستر میگذارد بدون اینکه نان شام بخورد، تکه نان خشک در خانش پیدا نمیشه. و ما ادعا میکنیم ما مسلمان هستیم. شما تصور بکنید اگر در جامعه ما یا غیر مسلمان بیاد پیش یک دو تا مسلمان بگه در بین ما داوری کن، فیصله کن، چی میکنی؟ اولین چیزی که در فکر ما میگردد والله خب کافر است، میگه سه غیر مسلمان است. بیایید کوشش کنید که از یک ناحیه بری ضربه بزنید. کی گفته بری هر غیر مسلمان باید ضربه بزنی؟ کی این حرف رو برات گفته که تو به اصطلاح به خاطر اینکه او غیر مسلمان است، کافر است، تو باید او رو به اصطلاح متضرر بسازی؟ یک بار دین مطالعه کنید، خود را بفهمانید، آگاهی حاصل کنید که این دین با ما در روابط اجتماعی ما با او غیر مسلمان هایی که با ما در جنگ نیستن، با ما دشمنی ندارن، ما را از خانه ایمان بیرون نکردن، در حق ما ظلم نمی کنن، صد و موانع سر راه دین نیستن، ما را چی توصیه میکند؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانی که در مدینه تشریف میآورن، حکومت نوپای اسلامی را در اینجا تشکیل میدن، کل بازار مدینه در اختیار یهود است، غیر مسلمان هاست. آیا این مسلمان ها خرید نمی کنن به خاطری که بازار از غیر مسلمان هاست؟ گفتم با کاتگوری های مختلف، با طایف های مختلف در مدینه با هم زندگی میکنن، هم یک جا. این در زمانی که پیامبر صلی الله علیه و سلم مکه را فتح میکنه، بعد از فتح مکه پیامبر برمیگرده و مدینه منوره اوج قدرت به عظمت اسلام است. میتواند تمام غیر مسلمان های مدینه را سر بزند، ولی نمی کند پیامبر این کار. روز فتح مکه میتواند دشمنانش را سر بزند، ولی نمی کند این کار پیامبر. این فکر از کجا گرفتید؟ این انگیزه را از کجا گرفتید که هر جا غیر مسلمانی است باید گردن زده بشه؟ یک عده انسان‌های جاهل ناآگاهی که از دین هم حتی خبر ندارن، چند آیت و چند کتاب خوانده، وقتی به او میگه قرآن گفته سه فقتلوا المشرکین حیث وجدتموهم. عزیزی برادر، قرآن او را در کجا گفته؟ تو برو اول شأن نزول آیت رو بدان، دوم به اصطلاح محلی که آیت در اون قضیه‌ای که نازل شده در اون مورد رو بررسی کن، ببین چی است. ما قبل آیت ما بعد آیت رو بخوان، ببین که این آیت ارتباط به چی است، به کدام نوعی از کفار است. امروز در اکثریت کشورهای اسلامی غیر مسلمان زندگی میکنن.
حتی فکر نکنم کشور اسلامی در دنیا وجود داشته باشه که در او غیر مسلمان نباشد. و عین قضیه برعکسش، شاید هیچ کشوری غیر اسلامی وجود نداشته باشه که در او مسلمانی نباشه. این انسان ها با هم به اصطلاح گره خوردن، با هم اینها را اجتماع و زمان و شرایط و روزگارشان اینها را با هم پیوسته ساخته. دین ما به ما این دستور میدهد و در اخیر آیت میفرماید ان الله یحب المقسطین، همانا الله سبحانه و تعالی دوست می‌دارد عدالت کنندگان را. در حق کی؟ عدالت در حق مسلمان به غیر مسلمان الله دوست می‌دارد. در حق مسلمان به غیر مسلمان الله سبحانه و تعالی دوست می‌دارد. باید انسان عدالت را تطبیق بکنه. و کیف یحکمونک و عندهم التوراة فیها حکم الله ثم یتولون من بعد ذلك. و چگونه در قضایای مختلف تو را حکم قرار میدهند در حالی که تورات که حکم الله در آن نزد ایشان موجود است باز بعد از آن روی میگردانند. یعنی چطور میآیند تو را ای پیامبر اینها حاکم قرار میدهند در حالی که خودشان کتاب تورات در بینشان است و احکام تورات موجود است در بینشان و اینها هم ادعا میکنند که ما از کتاب تورات پیروی میکنیم. یعنی کتاب ما تورات است، ما پیرو تورات هستیم. چرا؟ دلایلش پیشتر گفتم که به 4 دلیل نزد پیامبر می آمدن: به خاطر آسانی حکم، به خاطر عدالت و رحمت پیامبر و به خاطر امتحان گرفتن و به خاطر ظلم حاکمان خودشان می آمدن نزد رسول الله. کیف یحکمونک و عندهم التورات، چگونه تو را حکم قرار میدن در حالی که در نزدشان تورات هست و کل احکام تورات هم برشان واضح و روشن است. و ما اولئک بالمؤمنین، اصل حقیقت این است که اونها مؤمن نیستند، زیرا اونها پیروی تورات را هم ترک کردند. دلیلی دیگر اینجا ذکر میکنه الله تبارک و تعالی، یعنی 5مین دلیلی که پیش پیامبر می آمدن است که میگوید اینها به تورات هم ایمان کامل ندارن، باور درست ندارن، اعتقاد ندارن، به اون لحاظ به نزد تو میآیند ای پیامبر مراجعه میکنن. و ما اولئک بالمؤمنین، اینها ایمان به تورات ندارن. اگر ایمان به تورات می داشتن که احکام در تورات مشخص بود دیگه. مثلا در بعضی از روایات آمده که در قضیه یک مرد و زنی متأهل مرتکب زنا شده بودن، اینها آمدن نزد رسول الله صلی الله علیه وسلم تا حکمی قضیه را از پیامبر پرسان بکنن، در حالی که حکم زنا در تورات هم ثابت بود که کسی اگر مرتکب زنا شده باشد چی جزایی دارد. ولی اینها را قرآن میگه اینا به تورات ایمان و باور کامل نداشتن، اعتقاد نداشتن، به اون لحاظ نزد رسول الله صلی الله علیه وسلم می آمدن.